اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. جوانهای عزیز، مؤمنین و مؤمنات، امیدوارم که خوش و سلامت باشین. امروز بسیار یک اهم ایشو که در سوسایتیز ما روز به روز زیاد شده رهیه و ریشویش هم زیاد شده رهیه و یک موزل اجتماعی و اخلاقی در معاشره ما پیدا شده که درباره ازی میخوایم مطالب بیان کنم و بسیار خطرناک مسئله هم هسته. او در مسئله بچه بازی، یعنی همو شهوت بازی و جنس گرایی است. واقعا یکی از مشکلات معاشره ما می بچه بازی است که ببخشید ما بعض اوقات بعضی الفاظ را مگر استعمال کنم از خاطر ازی که مطالب توجه کنده. منی پنجاب وقتی که لفظ چوکره را استعمال مونه اونجی یک ریزه مو بچار کسته مگر، لیکن معاشره مو ای لفظ را که استعمال مونه برای بچه بازی که استعمال مونه و واقعا یک اخلاقی مسئله است در معاشره مو. یک دو واقعا انسان در تاریخ تو منه ای مرض و ای بیماری از قدیم الایام من انسان ها بوده. قوم لوط هم از خاطر امزی بچه بازی و همجنس گرایی در تاریخ شما خواندین از علما شنیدین که در عذاب الهی مبتلا شد. حضرت لوط علیه السلام 30 سال قوم خود تبلیغ کرد لیکن نشد و بس آخریش در عذاب خداوند ای قوم که است مبتلا شونه. نشن عزیزان من در معاشره مو بعضی از گناهایی که این از خود اثرات وضعی فردی و اجتماعی داره مو مبتلا شونی و در عذابهای خدا مبتلا شونی. در نظر از ما امروز مو در بعضی از عذابها و گرفتاری ها مو مبتلا شدیم. امو شکل عذاب کسته، شکل مصیبت ها و فرق منو زمان کسته مستقیم عذاب میامد، دایرکت عذاب میامد. این زمان کسته از لحاظ بارش نموشه، از لحاظ پریشانی ها، از لحاظ تنشن و از لحاظ استرس و بیسکونی ممکنه عذاب باشه. ممکنه عذاب دزی باشه که مو د ناز و نعمت کټشون اسلام طرف خدا توجه نکنیم. این هم یکی از عذاب ها است. در من معاشره مو زنی من 3 قسم در نظر از ما بچه بازی وجود داره. این 3 قسم ما میخوایم بهش توضیح بدیم. یکی که یگو کس فلان بچه را گر خوش داره، د خیالات خوش داره خالی، یعنی دیده در من رود یگو جای دیده، من اسکول دیده، من سنتر دیده یگو بچه را، من یونیورسیتی دیده، خوشیم ده، خوشی مایا. در من خیالات خو کدازی بچه کسته که شهوت رانی کسته خیالات پیدا میشه منیشی و فکرای شیطانی پیدا میشه. امکان داره انسان را در گناه هم کسته مبتلا کنه و در گناهی استمناء کسته مبتلا کنه. ممکنه که به خاطر بعض از مجبوریات که دزی فرد کزی بچه دوستی من میتونه خالی مگنه اودان خرد مونه که گو بچه را مو بچه را که خوش تره شیره کم زره خوبصورت است، کم زره لخشوم است او را مینگر ندیگه. یک که پس پشت از این که است مو شهوت است، پس پشت از این مو سکس است، پس پشت از این غریزه جنسی انسان ها که است. یک بعضی اوقات دویمنه بچه بازی است که بعضی فلان کس را یا فلان بچه را دوست داره و آهسته آهسته که دزو اونس پیدا مونه، آهسته آهسته که دزو نزدیک میشه، آهسته آهسته که دزو عشق کسته پیدا مونه و مطلب کاری مونه که او کچی نزدیک شونه. یعنی بعضی از گرز را یاد داره، بعضی از تکنیکار یاد داره که او بچه گرویدیزی میشه. مثلا او را که دید بریشی خرچه مونه، جوس پیلاو مونه شیره، هتل مبره کانه کلاو مونه شیره، بریشی خریداری کسته مونه، دیگه چیزها کسته میخره و ممکن است که بریشی بعضی ارموشندی موتورسایکل هم کسته میخره بریشی خرچه مونه. خلاصه او بچه‌ای که خوبصورت است او هم زیری خرچه و احسان از کی موره و خب چیزای دیگه کچی باز میگشته. البته اینج یک نکته بگم که این دویمه قسم بچه بازی که این خدا نخواسته در گناه مبتلا نموشه که دایرکت دلوات مبتلا شونه. این خالی این خوش است که از ما بگشته ماجد را هتل ببروم شیره، اما چسکه هم لذت جنسی خود از این طریقه برمونه. بعضی واقعا این تر دستایش که است میگره یا کنارش میشنه فقط دمزی هدسته. ای دمنی معاشره مو ایم رواج داره و انسان ها که است مشاهده مونه. ای دو سیمنا قسم بی بچه بازی که از خود خمی مرحله اول ولی که ما گفتم اولنا قسم که د خیالات خو میره باز سعی کوشش نه د مختلف طریقه ها و حربه ها و فریب او بچه نزدیک مونه. بعض اوقات بعضیات کم ذره پیشتر موره امی سیمنا قسم که است روبرو مشنی آدم و ویه که دلوات مبتلا میشه، یعنی خدا نخواسته د گناه کبیره که است مبتلا میشه و
منی مارشیزم توخنی مگه ایم کمونیست حتی دمزی ایران توخنی انسان دمزی قوم انسان تو منمو که امی داکومنتری را یا گو ریپورتی که بعضی اوقات از بعضی از اداره ها که است دادمشه میخوانی اونج واقعا اینجا نگران کننده است. دمنی پارلمانت ایران باقاعده دمنی امزی همجنسگرایی که است باقاعده اینها ریپورت که است پیش کردن. انسان اگر کم فکر کنه تمامی از نفس پوچ شهوت و سکس است، جنسی غریزه است. مو اگر دمنی تاریخ توخ کنی منی طائفه های آزرا اگر توخ کنی در بعضی طائفه ها ما نامش نمیگرم فعلا ما البته خبرم استم تاریخ را خواندم دمنی افغانستان این مسئله بسیار زیاد طرفشی مردم توجه داشته و لواتون زیاد بود و موجودی که امروز در افغانستان اصلا درو ممو پابرجان همش استیبل نموشه درو عذاب بری عذاب عذاب بری عذاب یکی از چیزهایش که انسان توجه مونه امی لوات بوده زن من بچه بازی بوده بخشین ما باز میگم چوکرا بازی بوده دمنی مارشیزم دا او ماشه امروز اگر دمنی مارشیزم شد مو دزی مرض اگر مبتلا شد جوانها و که انسان مینگرنه معاشره سوسایتی را مینگرنه بچه بازی خدا نخواسته امکان داره که مختلف بیماری ها و مختلف مشکلات و گرفتاری ها و دیگه مصیبت ها مبتلا شدیم و تعجب کی بات است که زنی من ما مشاهده ما بوده که امو طبقه دوم مالا سیوم شینه دوم مالایش که فقط بچه خوش است که خوقی بگشتنه او طبقه دوم دمنی مذهبیان بوده برای بعضی مذهبیان منی تمام مذهبیان نه بعضی مذهبیان اونایی که در فرن لاین دین کار مونن کارهای مذهبی را پیش میبرن کارهای فلاحی را پیش میبرن اونایی که اتیست هستن اونایی که گناهکار هستن اونایی که ملحد هستن اونا خوی کار بریشی همو او خورده ولی است لیکن مومین که نیمه مذهبیان نیست از خاطر یک بچر که خوش داره خوب سی خوب دوسته های خوری داده زن خور که استایل داده زن من خانواده خور که استایل داده از خاطر یک بچه ریزی که سبا روز او بچه ریزی که تو خوش داره شیره او برود برمونه او ریشایش سفید میشه او پیر میشه او جوریا پیدا مونه او منیشی و لذت دور که توخ کنید شاید طرفشی بچی پایه لیکن موقتی طور پر دزی گناه خود مبتلا مونه و بسیاری از دوسته های خور از دیست میده پروردگار علم مور ازی مرض و مارشیز مور جوان هایز مور از این مرض که نجات بیده الهی آمین ثم آمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.